الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. در قسمت جواب از سوال شما باید گفت جریان طالبا یک جریان است دارای زشتی های بدون حصر و بدون محدودیت و بدترین صفاتی که در قرآن کریم از تعصب بیان شده یا از نفاق بسیار سوزنده بیان شده و یا از جنگ‌های خانمانسوز بیان شده هم اینها در وجود طالبا برجسته است. اولین کسی که برتری جویی کرد در باب عصبیت شیطان بود. شیطان به دلیل عصبیت نسبت به آدم علیه السلام انجام داد، برتری جویی کرد، از اسباب هلاکت و بربادی و مردودیتش از دربار خداوند در دنیا و آخرت شد. کسی در دنیا برتری جویی میکنه بر انسانهای دیگر، بدون شک پیرو شیطان است، استاد اول آخر شیطان است، امام و پیشوایش در عصبیت شیطان است. دو، اولین کسی که عصبیت رنگ دینی بخشید یهود بود. یهود در قرآن کریم خصایصش بیان میشه. یک خصیصه یهود بیان میکنه قرآن کریم که یهود میگفت که نحن ابناء الله، ما فرزندان خدا هستیم، دیگه چیستن؟ و میگفتن که لن یدخل الجنة الا من کان یهودا، جنت مال کسی نیست جز از یهود و نصارا. و حتی جای میشد که قالت الیهود لیست النصارى علی شیء، میگن اصلا چیزی نیستن، همه چیز ما هستیم. و حتی میگفتن که جنت مال ما و جای ما است، نه برای کسی دیگر است. شایسته دنیا و شایسته مثلا سروری در دنیا ما هستیم. ای عصبیت یهود به عنوان پدیده بسیار کشنده باقی ماند. قرآن کریم بر رد و بطلانی از او نازل شد که جامعه اسلامی جامعه با هم برادر باید باشند، همزیست باید باشند، نباید تعصب و برترجویی کنند که این فعل یهود است و فعل کسانی است که خداوند به اونا غضب کرده. سوم، نفاق و عصبیت. باز برمیگردیم، نفاق هم از خصایص یهود بود. اولین بار پایه‌گذار نفاق در مدینه منوره بعد از تشکیل دولت اسلامی، بعد از فتح و پیروزی جنگ بدر، کار یهود بود که سنگ بنای نفاق در درون جامعه اسلامی گذاشتن. جامعه اسلامی را میخواستن متلاشی بسازن، حتی مسجدی را به نام مسجد خدا ساختن، اون مسجد که 4 صفت برجسته داشت که سنگر برای تخریب اسلام بود، برای نفاق بود، برای تقویه کفر بود و برای براندازی رسالت و جامعه اسلامی بود. اینا تشکیل دادن نفاق. اولین نفاقی که دو چهره بودن، ظاهرشان مسلمان باطنشان کافر، ظاهرشان میگفتن نحنو آمننا، میگفتن ما به شما ایمان آوردیم. وقتی پیش سر میرفتن اینا معکم، میگفتن ما به شما هستیم. پیش رو با مسلمان ها میگفتن ما به شما ایمان آوردیم. پشت سر میرفتن میگفتن ما به شما هستیم، به سردارا و سرلشکرهای خود میگفتن. چهارمین مرحله، هم نفاق و هم عصبیت، پایش در جاهلیت بسیار گسترش یافت، حتی ادیان آسمانی را ریشه‌کن کرد. قرآن کریم و اسلام به عنوان جاهلیت قرن اولا یاد میکنه. در جاهلیت قرن اولا از خصایص برجسته شرک به خدا بود، از خصایص برجسته جنگ طایفی در بین مثلا بنی نذیر و بنی قریظه قریش بود که بسیار سالهای متمادی خونی هم دیگر را ریختاندن. ای از برجسته ترینایش بود. و جعفر ابن ابی طالب یاد میکنه که ما بدکار بودیم نسبت به همسایه‌مان
ما فحشا و بی‌حیایی را رواج می‌کردیم. اینها چیزایی بود که در جاهلیت قرن اولا قبل از اسلام رایج بود. این فلسفه جاهلیت قرن اولا دلیل عمده شبیه است که قرآن و سنت آمد اینا را ملغا اعلان کرد که جامعه اسلامی در حجت الوداع در پیمان مواخات مدینه منوره مسلمان ها با یک جامعه متحد با هم برادر اعلان شدند. قرآن کریم تأکید روی برادری کرد، روی مسئولیت خون، روی مسئولیت مال، جان، آبروی مردم. در حجت الوداع نبی صلی الله علیه و سلم آخرین پیمان امضا کرد، اعلان کرد که مسلمان ها به این پابند باشند. بدبختانه طالبان تمام برجستگی های که شیطان در برابر آدم علیه السلام انجام داد، برجستگی های یهود در درون جوامع بشری انجام داد، بعد در برابر رسالت اسلام انجام داد، در برابر نبی صلی الله علیه و سلم انجام دادن و نفاق انداختن و آن جاهلیتی که قبل از اسلام وجود داشت در سرزمین حجاز و نقاط اقصا نقاط دنیا، اینها اکثر این جاهلیت ها را بر خود دارن، اما نقاب اسلام به خود کش میکنن و نقاب دین بر خود کش میکنن، بالای جامعه اسلامی اجرا میکنن. 28 سال است طالبان از هیچ جنایتی بدتر از جنایت یهود و نصارا دریغ نکردن. خانه و کاشانه شمالی را در دادن، ملت ها را کشتن، نابود کردن، در مزار و کودامن و شمال و شمالی کلمنارها ساختن، در برابر دولت مجاهدین می جنگیدن. بعد از اینکه امریکایی آمدن با اینا درگیر شدن، این قصه صفحه دیگر و جدید به خود پیدا کرد. اما اینا در برابر اسلام با بغاوت جنگ آغاز کرده بودند، در برابر ملت می جنگیدن. فلهازا امروز اگر از مقاومت حرفی است به معنای دفاع مقدس از حریم مقدس آبرو و شرف و عزت و خانه و کاشانه مردم است. به این دستور خدا است که باید در برابر مظالم، بغاوت، شرارت، صفاکی و تعرض و تعدی استاده شویم. بدون از این مجال برای زندگی کریمانه و شریفانه میسر شدنی نیست. معسلام. بدون از این مجال برای زندگی کریمانه و شریفانه میسر شدنی نیست. معسلام.